راز عدد 9 واقعا چیه؟ چرا توی نقاشی مونالیزا هم حتی ازش استفاده شده؟ توی لوگوی شرکت گوگل، توی لوگوی شرکت پپسی، حتما یه چیزی داره که هر کسی موفق میشه از الگوریتم عدد 9 استفاده میکنه. نیکولا تسلا کسی بود که خیلی زندگی سختی داشت و همیشه داشت شکست میخورد. ادیسون سرش کلاه گذاشت، خانواده‌اش مذهبی بودن و نمیخواست خودش کشیش بشه و هزار تا چیز دیگه. اما بعد از همه اینا وقتی که راز عدد 3 و 6 و 9 فهمید، تونست ثروتمند بشه و کلا زندگیش عوض بشه. اگه میخواید بدونید راز این سه تا عدد چیه، این ویدیو رو تا آخر نگاه کنید که نحوه استفاده از این عددا هم بهتون میگم. بچه یادتون نره که با 2 ثانیه وقت گذاشتن و لایک کردن ویدیو به من اندازه 2 میلیون سال انرژی میدید. پس لطفاً ویدیو رو لایک کنید. سال 1999 تسلا جمله میگه که اگه عدد 3 و 6 و 9 رو بشناسید کلیدی دارید به کائنات. داستانش این بوده که 1 سال قبلش تسلا داشته روی یه پروژه کار میکرده که یه اسیلاتور بوده برای تخریب. اسیلاتور اینجوریه که خودش رو هم رزونانس میکنه با یه شیء دیگه مثل پل یا ساختمون و اونو میریزه پایین، تخریبش میکنه. حالا 1 سال بعد از این قضیه و این پروژه تسلا توی آمریکا 3 تا زلزله میاد توی تاریخ 3 و 6 و 9 سپتامبر، یعنی توی سال 1999 که بعد از این تسلا خیلی میره توی فکر و این جمله رو میگه که راز عدد 3 و 6 و 9 کلیدی رو به کائنات و جهان هستی. بعد از اون تسلا اینجوری میشه که مثلا اگه می‌خواسته تو خیابونه محلشون قدم بزنه 3 بار میرفته برمیگشته. اگه می‌خواسته ظرفاشون رو بشوره 3 بار میشسته و 6 بار خشکشون می‌کرده. می‌خواسته بره هتل اتاقایی می‌گرفته که توش عدد 3 داشته باشه و 6 و 9 و کلا اینجوری بوده که همه فکر می‌کردن تسلا OCD داره، یعنی وسواس داره، بیماری وسواس داره یا اینکه کلا خل و دیوونه شده. تسلا سعی میکنه که به کل مردم دنیا بگه که راز این عددا چیه و یه جورایی قانون جذبی داشته، چون که عدد 9 گادترین عدده، یعنی از همه عددا بالاتره. حالا بهتون میگم چرا، ولی خب هیچکی به حرفش گوش نمیده. چه این ویدیو رو ببینید چه هر ویدیوی دیگه راجع به نظریه اعداد 3 و 6 و 9 تسلا بهتون 3 تا مسئله ریاضی رو میگن. یکیش گلدن ریشیو، یکیش بایناری سیستم، یکیش هم ورتکس مسه. فارسیاش هم میشه نسبت طلایی، عددهای دودویی و ورتکس مس هم واژه فارسی نداره، اما اینجا شنیدم که واژه فارسیش میشه همون تاوه. این شکل حلزونی که الان دارید میبینید و شبیه عدد 9 هم هست نسبت طلایی یا گلدن ریشیو. اولین چیزی که تسلا در موردش میگه شبیه کهکشانه و لوگوی گوگل و پپسی هم ازش الهام گرفته شده. توی نقاشی مونالیزا هم توی نسبت بندیش از همین استفاده شده. خب این از گلدن ریشیو. ریاضیات شیرینه یا نه؟ حالا بریم سراغ باینری سیستم. باینری سیستم دودویی ریاضیه که خیلی مهمه دیگه، چیز خاصی نیست. میگه یه دوتا میشه 2 تا، 2 تا میشه 4 تا، 2 4 تا میشه 8 تا، 2 8 تا میشه 16 تا و که این میرسه به قضیه‌ای که مارکو رودری میاره، یه ریاضی و فیزیکدانی که یه سیستمی میسازه به اسم ورتکس مس و راز تسلا دقیقاً توی این ورتکس مسه که پیدا میشه. اینی که الان دارید میبینید الگوی ورتکسه که عددهای 1 و 2 و 4 و 5 و 7 و 8 به هم دیگه متصله. اصلا میبینید رنگش به هم متصله. 3 و 6 و 9 هم کلا توی یه هرمه که جدای و به هم متصله. اصلا اول بهتون بگم که چرا عدد 1 و 2 و 4 و 5 و 7 و 8. ببینید 1 به علاوه 1 میشه 2، 2 به علاوه 2 میشه 4، 4 به علاوه 4 هم میشه 8. اما 8 به علاوه 8 دو رقمی میشه که میشه 16 و 16 به علاوه 16 هم باز دو رقمی میشه که میشه 32. پس این دو رقمی ها رو میاد یه رقمی میکنه. چجوری؟ از 16 1 رو به علاوه 6 میکنه میشه 7 و از 32 3 رو به علاوه 2 میکنه میشه 5. نهایت این الگوی ورتکس اینجوری میشه که عدد 3 و 6 و 9 از بقیه اعداد توی اون الگو جدا میشن دیگه و 9 میشه رأسش که همشون برمیگردن به 9، یعنی در واقع سر هرمه. ولی خب من برای اینکه این ویدیو خسته کننده نشه دیگه معادلات ریاضیشو بهتون نمیگم. ما الان تو بعد سوم داریم زندگی میکنیم دیگه، دنیامون سه‌بعدیه، بدنمون جسممون سه‌بعدیه، همه چی هم سه‌بعدیه و میگن که این الگوی ورتکس میتونه ما رو وارد بعد 4 بکنه که بهش میگن فورس دایمنشن. حالا از اینم بگذریم. یه چیز دیگه راجع به عدد 9 خیلی نظر منو جلب کرد. این بودش که اگه اعداد 1 تا 8 یعنی قبل از 9 1 2 3 4 5 6 7 8 رو با هم دیگه جمع کنیم جمعشون میشه 36. پس 3 و 6 به دست میاد. اگه 3 و 6 رو با هم دیگه جمع کنیم دوباره جمعش میشه 9. پس همون 3 و 6 و 9 که تسلا میگفته اینجا هم به دست میاد و واقعا خب معلومه که یه رازی توی این اعداده. خب حالا بیایید بریم به اهرام مصر. 3 تا هرم بزرگ مصر در کنار هم قرار گرفته که عدد 3.
حالا این 3 تا هرم توی موقعیت 3 تا ستاره کمربند جبار کنار هم قرار گرفته و اگه فکر میکنید این قضیه اتفاقی بوده، باید بهتون بگم که 3 تا هرم کوچکتر هم اونورتر از این هرم‌های بزرگه که اونم توی موقعیت 3 تا ستاره فلکی شکارچیه و این دیگه واقعا مو به تن آدم سیخ میکنه. بچه راز عدد 3 و 6 و 9 خیلی بیشتر از این حرفاست. ریاضیاتی که یه عمری میخوندیم، مربع، دایره، مثلث و 5 ضلعی هم توشون این راز هستش. مثلا یه دایره 360 درجه است که 3 و 6 میشه 9. نیم دایره 180 درجه است که 1 و 8 میشه 9. 1/4 دایره 90 درجه است که 9 به علاوه 0 میشه همون 9. 1/8 45 درجه است که 4 به علاوه 5 میشه 9. 1/16 22.5 درجه است که دوباره میشه 9. در کل هر عددی توی دنیا وجود داره از همین اعداد 1 تا 9 به وجود اومده که 9 بزرگترینشه. چه عدد 2 رقمی بخواید بسازید، چه 1 میلیون رقمی، توش همین اعداد 1 تا 9 وجود داره و توی همین اعداد 1 تا 9 هم 9 از همشون بالاتره که در واقع خدای همه این اعداده. حالا ما یه مسئله داریم به اسم نماد روشنگری. نماد روشنگری دوباره در مورد عدد 9 و میگه که هر چقدر 9 رو در هر عددی ضرب کنی جمع نتیجهش میشه دوباره 9. مثلا 2 نقطه میشه 18 تا 1 به علاوه 8 میشه 9. 3 نقطه میشه 27 تا 2 به علاوه 7 میشه 9. 4 نقطه میشه 36 تا 6 به علاوه 3 میشه 9 و این ادامه داره. خب حالا بریم ببینیم چجوری میتونیم از این عددها توی زندگیمون استفاده کنیم و نتیجه کلی این ویدیو رو بگیریم. ببینید تسلا کلا اینجوری استفاده میکرده که هر چیزی که توش 3 و 6 و 9 بوده رو انتخاب میکرده. یعنی اتاقای هتل، نمیدونم تعداد چیزایی که میخواسته و کلا کاراشو به دستای 3 تایی و 6 تایی و 9 تایی تقسیم میکرده. ما میتونیم از چند تا تکنیک دیگه هم استفاده کنیم. تکنیک اول اینه که قبل از انجام هر کاری 3 ثانیه روش تمرکز کنیم. تکنیک دوم اینه که قبل از هر تصمیمی 9 ثانیه بهش فکر کنیم و بعد اون تصمیمو بگیریم. مطمئنم خیلی کاربردیه. تکنیک بعدی اینجوریه که روزتون رو به 3 تا دسته تقسیم میکنید: صبح، ظهر، شب. و همون صبح که پا میشید یه هدفی انتخاب میکنید و 3 بار مینویسید و توی ذهنتون تکرار میکنید. دوباره ظهرون رو 6 بار مینویسید و توی ذهنتون تکرار میکنید و شب 9 بار مینویسید و توی ذهنتون تکرار میکنید. این باعث همون اتفاق قانون جذب میشه و احتمالا میتونید خیلی سریعتر و بهتر به هدفتون برسید و اون باور قلبی هدفتون رو به خودتون و کائنات انتقال بدید. و تکنیک آخرم اینجوریه که شما یه هدف رو انتخاب میکنید، مثلا ثروتمند شدن، پس 3 تا زیر مجموعه ازش در میارید که چجوری میتونید ثروتمند بشید. بعدش هر کدوم از این 3 تا رو 6 بار روی کاغذ مینویسید و 6 بار هم توی ذهنتون تکرار میکنید. در مرحله آخر روی هر کدوم از این 6 باری که نوشتید 9 ثانیه خیره میشید و 9 ثانیه عمیقاً بهش فکر میکنید که چجوری میتونید بهش برسید. و وقتی که دارید بهش فکر میکنیدم حتما توی ذهنتون باید از اعداد 3 و 6 و 9 پیروی کنید، یعنی این توی ذهنتون باشه. دیگه اینکه واقعا اینا کار میکنه یا نه رو من راستش تست نکردم، اما حتما یه چیزی هستش که تسلا با 700 تا اختراع بهش اعتقاد داشته. مرسی که این ویدیو رو نگاه کردید. من اینجا هر شب ویدیو میذارم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.